دوباره خوش آمدید. ادامه برنامه آغاز روز است. آغاز رایگیری برای وزیران پیشنهادی حکومت از سوی مجلس نمایندگان. روند رایگیری به نامزد وزیران پیشنهادی حکومت تا 2 روز دیگر نهایی می شود. در این مورد بیشتر صحبت می داشته باشیم با آقای نعیم اصغری، مسئول برنامه‌های انتخاباتی و صلح فیفا. آقای اصغری سلام، وقتتان بخیر. بسیار زیاد خوش آمدین به برنامه. نظر شما را هم می داشته باشیم. مجلس نمایندگان چگونگی روند رایگیری به نامزد وزیران پیشنهادی حکومت را تا 1 روز دیگر نهایی می سازه. فکر میکنین که این نامزد وزیران از طرف مجلس نمایندگان یا پارلمان رای اعتماد بگیرند و هر چه زودتر کار خود را آغاز کنند؟ سلام، وقت بخیر خدمت شما و بینندگان تلویزیون شما. علیکم سلام. واضح است که نامزد وزیرا از طرف حکومت بیشتر از 1 هفته قبل برای پارلمان معرفی شد. البته کمیته مشخص سر از اسناد از وزیرا کار میکرد که فیفا، تیم پارلمانی فیفا از نظارت خود داشته. با وجودی که ما نظارت داشتیم از این روند، اما معلومات ها به صورت دقیقش با ما شریک ساخته نمیشد. واضح است که کارهای انجام شده در طول این مدت زمان. تیم کمیته مشخصی که در پارلمان وجود داشته در رابطه با بررسی اسناد و به اساس معیارهایی که بوده که قرار است به زودی به طرف صندوق‌های رای برند. مشکلاتی که در این پروسه ما در بررسی اسناد دیدیم، چند مشکل جدی وجود داشته. اول خود در رابطه با شهرت نیک که یکی از معیارهای نامزد وزیرا هست، ما پیشنهاد ما می بود که مکانیزم مشخص، واضح و روشن باشه که شهرت نیک یعنی چی، تعریف داره نزد اعضای پارلمان، تا بر اساس از امو برند به طرف رایدهی و وزیرا را تایید بکنن و یا رد بکنن. بحث دیگه که مسئله دو تابعیته بود که دو تابعیته یک بحث بسیار جدی و مهم بود که ما گفتیم که در گذشته ها هم دیده شده که یک تعداد وزرایی که تابعیت دوگانه دارن متاسفانه در بسا موارد مسئولانه برخورد نداشتن در کارکردهای خود و در بسا موارد اتهامات فساد برایشان بوده. وقتی که کارشون ختم شده اونا پاسخگویی را در ختم کار از اتهاماتی که بالایشان بوده نداشتن، که در این رابطه هم متاسفانه امو شیوه گذشته بررسی شد. در گذشته قسمی بود که امی کمیته یا پارلمان کمیته را که تعیین کرده بود اسناد به صورت مکاتب رسمی از وزارت خارجه و از طریق وزارت خارجه کشورهای مطبوعی که اونا تابعیت‌های دومی خود دارن معلومات ها را میخواستند. بعض وقت او کشورها به بهانه از که ما مشورت اتباع خود ما نمیتونیم افشا بکنیم، تنها یک مکتوب تاییدی از وزارت خارجه میگرفتن اینا و او را به حساب تابعیتشان ثبت شده فکر میکردن، که فعلا هم با اون مکانیزم پیش رفته. متاسفانه در این قسمت باید جدی برخورد میشد که اگر تابعیت کشور دومی را داشته و واقعا او تابعیت‌های خود ازش میگذرن، از کشورهای مطبوعشان باید سند رسمی وجود داشته باشه و همچنان ارتباطات رسمی خود پارلمان داشته باشه، نه تنها از طریق وزارت خارجه بلکه ارتباطات رسمی خود پارلمان افغانستان میتونستن بخش کمیته روابط خارجیش میداشت، تا ای که متیقن میشدن که واقعا این افراد که میخواین تابعیت خود بدن و بیاید رئیس وزیر دیجا کار بکنن، یعنی دقیقاً همونطور است که در ختم کار گفت نشه پس دوباره پاسخگوی به مردم نباشند. بحث دیگه که در این روزا بیشتر سر و صدا بلند کرده متاسفانه که در گذشته هم این موضوع بوده که یکی از موارد مسئله قومی شدن وزرا است. در گذشته ای خودش یک مشکل جدی بوده که متاسفانه وزیرها به اساس اصل شایسته سالاری و به اساس تخصص و تعهد و همچنین توانایی کاری برشان رای در پارلمان بیشتر داده نمیشد، بلکه به اساس علایق قومی و
سمتی و همچنان سیاسی برشان رای داده میشد که متاسفانه این بحث ها هم فعلا هنوز هم در پارلمان به مو شکلش پابرجا است. مشکل دیگه که بررسی ها و ارزیابی های ما از جریان نظارت از کار پارلمان و مشاهده از کارکردهای پارلمان دریافت کردیم این است که متاسفانه هنوز هم یک تعداد وکلا وزرا را در خانه هایشان دعوت کردند و طایف دادند که شما در طریق سایت های اجتماعی هم دریافت کردیم که برای هم کدام میکانیزم ما پیشنهاد کرده بودیم که به خاطر از اینکه در این پرسه فساد وجود نداشته باشه و همچنان اینمی تضاد منافع مد نظر گرفته شود که علایق شخصی بر علایق رسمی غلبه نکنه، خوب است. پیشنهاد ما بود که یک میکانیزم مشخص را پارلمان تصویب میکرد، بر مبنای از او در این مدت زمان اعضای پارلمان عمل میکردند، یعنی از عمومی ها و آقای اصغری، آنچنانی که شما هم یادآوری کردین در گذشته بیشترین مشکلات هم بحث همین تابعیت و همچنان اتهام فساد و بحث قومیت بوده. حال چگونه است؟ به اون مشکل رسیدگی شده یا حال هم همو جنجال و مشکلات وجود داره؟ متاسفانه همو جنجال ها وجود داره. مثلا در این اواخر ما شما دیدیم که مسئله تذکره تابعیت قانونی که تصویب شد، این خودش یک بار دیگر در داخل پارلمان و بحث قومی را داغ ساختند که این خودش یک مشکل جدی را به بار آورده که باز هم متاسفانه در جریان رای دهی تحلیل مهمی است که باز هم این بحث قومی خود شد و وزیرها به اساس همو توانایی و تخصص و تعهدشان نه بلکه به اساس قومیت بیشتر سرش برشان بر رای گیری برند و بحث تابعیت ها ما بیشتر هم گفتم که متاسفانه اون مشکل مثل که در گذشته وجود داشته و تنها یک مکتوب، یعنی تابعیت خود رسما اونا ازش تیر نشدن، تنها یک مکتوبه که تعهد کردن که ما از این تابعیت خود میگذریم. این پارلمان به مو اکتفا کرده که این تجربه ما شما در گذشته داشتیم که گفتیم که متاسفانه در ختم کار اونا پاسخگوی بر مردم نبودن از اتهاماتی که بالایشان بوده. اما در این دفعه خوب بود که پارلمان برای یک مکانیزم جدی و قاطع را روی دست میگرفت که عملا خودش نه تنها به مو مکاتیب رسمی و تعهد خود وزیر اکتفا میکرد بلکه خودش از مجاری مختلف خودشان اقدامات رو خود می داشتن تا ای که 100% مطمئن میشدند که در آخر کار اونا پاسخگو خود بودند و اونا نمیتونستند به کشورهای دومی مطبوعشان دوجه برند. اما متاسفانه این کار تا فعلا هم صورت نگرفته که هنوز هم چالش پابرجا است. در رابطه با مسئله فساد واضح است که مسئله فساد نظارتش کار مشکل است، دشوار است، اما خوب بود که کمیسیون گفتیم که پارلمان یک میکانیزم واضح و روشن، مثلا در این مدت زمانی که وزرا معرفی شده بود اعضای پارلمان یک تصمیم می گرفتند که به هیچ وجه میمانی ها و دعوت های را یا گردنمایی کلان در این مدت زمان که در اوجا نمایندای وزیرا می بود یا خود وزیرا می بود تدویر نمی کردن و این خودش یک تصمیم جمعی پارلمان می بود تا ای که در این مدت زمان واضح است که وکلای محترم حتما ارتباطات شخصی با وزرا دارند، اما ارتباطات شخصیشون در نمی مقطعی که اونا به خاطر منیس نمایندای مردم بر از رای میتن نباید که امو ارتباطات شخصی علایق شخصیشان نه امو آرمانای مردم قربانی ازی بکنند. درست. آقای اصغری، دیده میشد زمانی که آقای رئیس جمهور کابینه را اعلام کردن بیشتر زمان وقت زیاد در بر گرفت تا بالاخره که کابینه اعلام شد. حال با توجه به مشکلاتی که فعلا هم وجود داره که در گذشته هم وجود داشت، مسئله قومیت، اتهام فساد و همچنان مسئله دو تابعیت، اگر این چنین مشکلات وجود داشته باشه پس روی اعتماد چقدر زمان در بر خواهد گرفت که اینا روی اعتماد به دست بیارن؟
خب واضح است که اگر این به بس یعنی آرمان های مردم و منیس نمایندای واقعی مردم افغانستان اگر عمل نکنند و سلیقه‌ای و سمتی و قومی و بالاخره سیاسی برخورد بکنند و موضوع تخصص تعهد در نظر نگیرند، واضح است که این پروسه باز هم به چالش ها مواجه میشه، چون پارلمان وقتی که تقسیم شد به گروه های مختلف واضح است که نصاب پورا نمیشه و بالاخره ممکن یک تعداد وزرا رای درست تایید، شاید یک تعداد وزرایی که واقعا متخصص و تحصیلات خوب دارن شاید دو رای نگیره و شاید کسایی رای بگیرن که اصلا تابعیت های دوگانه خودم از دست نداده، که این خودش یک چالش کلان است. و بحث دومی که در گذشته تجربه همین بوده که متاسفانه برخلاف قانون سرپرستی وقتی که از اینجا سلب یعنی رای تایید نمی گرفت، رئیس جمهور اونا را دوباره سرپرست می گرفتند و یا تاکید می کردند که باید برش رای داده شود، که اینی خودش یک چالش کلان سیاسی است که باز هم بالاخره در آینده ما شاید یک کابینه که اکثریتش سرپرستا باشه خواد بودیم. درست. آقای اصغری، ما از یک طرف در جریان گفتگوهای صلح قرار داریم. گرفتن رای اعتماد هر چیز زودتر از طرف پارلمان به نامزد وزیران چقدر میتونه که مهم باشه؟ واضح است که در نیمی مقطع زمانی که ما در یک بحث بسیار جدی صلح دو جناح یعنی طرف منازع جریان، یعنی یکی طرف جمهوریت و یکی خلاف جمهوریت قرار داریم، وقتی که ما میگیم به طرف جمهوریت واضح است که ما باید یک کابینه متخصص متعهد و خوبی را باید برش رای بدیم و همچنان بحث قومی را بیشتر در اینجا وحدت ملی در رای دادن بسیار مهم است برای بردن در میز مذاکره. وقتی که در اینجا نفاق وجود داشته باشه و بحث ها قومی شود و بحث ها سمتی شود، واضح است که این نتیجهش تاثیر منفی را در مذاکرات صلح بر ضد نمایندایی که از طرف دولت افغانستان می داشته باشه. چرا وقتی که در اینجا وحدت ملی و یک پارچگی و هم نظری وجود نداشته باشه، واضح است که در میز مذاکره هم یعنی مشخص واضح و هم نظر نمی باشند و میتونند که در میز مذاکره نتیجه ملموس را به نفع جمهوریت در کشور رقم نزنند. درست. تشکر، سلامت باشین. سپاس از حضورتان در برنامه آقای نعیم اصغری، مسئول برنامه‌های انتخاباتی و صلح فیفا. ممنونتان. سپاس از این که بیننده برنامه آغاز روز بودین. وقتتان خوش. الله نگهدارتان.